دوستان ناهار امروز خونه مامان تجین اسفناج. پیاز رو خورد میکنیم میذاریم سرخ بشه. دوستان پیاز که سرخ شد اسفناج خورد شده رو اضافه میکنیم. نمک، فلفل زرد شده اضافه میکنیم به اسفناج. نمیریزه، فکر کنم نزدیکش کسی. دوستان اسفناج رو با شعله بالا یه خورده تفت میدیم که تازه تر بمونه، زیاد نرم نشه، له نشه. در همین حد کافیه. دوستان آب برنجمون که جوش اومد برنج رو ریختیم. برای تجین امروز مامان برنج گرده گرفت. تجین خوشمزه میشه. برای تدیک من لواش استفاده کردم. دوستان یه ردیف برنج ریختم. الان اسفناج رو اضافه میکنم. ببین چقدر اسفناج سبز و خوش رنگه. دوستان اسفناج رو که یه ردیف ریختیم روش دونه های انار رو میریزیم. دونه های انار ترش. اگه با اسفناج تفتشون میدادم سیاه میشدن، دیگه اینقدر خوش رنگ نبود. واسه همین من لابلای برنج میریزم. دوستان به همین صورت لایه ها رو میریزیم، برنج و اسفناج و اناردون تا تمام بشه. بعد میذاریم دم بکشه. دوستان برنجمون رفت که دم بکشه. بچه ها قابلمه رو زود برگردوندم، تدیگش چسبید اینجوری وارفت، قالبی در نیامد. دوستان ببینید تخمای انارش چقدر خوش رنگ مونده.